بینندگان عزیز، در این قسمت برنامه در خدمت جناب آقای بنی‌صدر هستیم. آقای بنی‌صدر سلام عرض میکنم و وقت بخیر میگم خدمتتون. سلام بر شما و شنوندگان و بینندگان فارسی زبان هر جای جهان که هستن. خیلی ممنون آقای بنی‌صدر، بازم سپاسگزارم که به ما وقت دادین در خدمتتون باشیم. آقای بنی‌صدر، این سوم آذر هم آمد و این توافق ژنو ظاهرا برای یه هفت ماه دیگری تمدید شد و در ایران هم جمله آقای روحانی فرمودن که ملت ایران نهایتا پیروز از این جنگ بیرون خواهد آمد از این مسئله. من میخواستم خواهش کنم که بفرمایید که چه اتفاقی افتاد و چه عواقبی دارد این کار. عرض کنم به شما، قرار بود 3 آذر رو جشن پیروزی بگیرن، ولی خب شد روز شکست. عرض کنم اول از اینجا شروع کنیم به اینکه ایران در این دورانی که از انقلاب به این سو از عمرش میگذرد، بحران ها زیاد این رژیم ایجاد کرده، مسئله ها فراوان ساخته، اما 3 مسئله مسئله هایی هستن که مثل نمد، میگن که این نمد مالی کردن، این نمد شده، ایران رو تو این نمد دارن نمد مالی میکنن. اولی مسئله گروگان ها که از زمان آقای کارتر که وضعیت اضطراری رو اون آقا امضا کرد تا امروز 35 سال ادامه داره، که آقای اوباما تازگی امضا کرد اون قانون، اجرای قانون وضعیت اضطراری رو به مدت 1 سال دیگه. یعنی تازه ادعاش هم این بود که ایران به اون قرار داده الجزایر درست عمل نکرده، بلکه اون امریکاست که ثروت‌های ایران رو به ضبط کرده، توقیف کرده، پس هم نمیده. یک مسئله حل نشده برجاست و در واقع یک نمدی است که این امریکا تو این نمد این کشور بیچاره ما رو همچنان نمد مالی میکنه. 2، جنگ. آقای خمینی جام زهر سر کشیده با قبول قطعنامه 598، ولی حل نشده. یعنی اون قطعنامه اجرا نشده تا امروز. خب حالا وضعیت که نمیدونیم چه پیش میاد در منطقه. فرض کنیم که اوضاع برگشت و این داعشی ها شدن حاکم بر عراق، اون تکلیف چی میشه؟ منظورتون تکلیف مفاد اون قطعنامه است؟ همون قطعنامه، یا یه چیزی هم باز دوباره باید بریم تو جنگ، یا یه چیزی هم به عنوان غرامت بپردازیم. این دوتا. 3، این قضیه بحران اتمی. خب معنای تمدید چیه؟ معناش این است که قبل از اینکه این 24 نوامبر 2013 در ژنو تحریم ها بودند و اجرا می شدند، مهار نبود. یعنی فعالیت های اتمی ایران در مهار نبود. حالا اون تحریم ها هستند و اجرا می شوند، مهار هم هست. همین که دیروز آقای جان کری وزیر خارجه امریکا بود. بله. خب حالا این ادامه داره. حالا این در واقع معنای این که این توافق 7 ماه دیگر ادامه دارد یعنی چی؟ یعنی اینکه حدود توافق اگر نهایی بخواد انجام بگیره از هم اکنون معلومه. یا این رژیم به اصطلاح توافق ژنو دائمی میشه با تمدید، مثل همین اجرای قانون وضعیت اضطراری با مصیبت به حال ایران، حالا به این شکل یا یک شکل دیگه. فرض کنیم که شکل دیگرش این باشه که
یک در یک قسمت های توافقات به قول خودشون کلی انجام بدن، این جزئیات هی کش بدن سالها، و در تمام این طول مدت سالها ایران همچنان در کنترل و مهار باقی بمونه. یک، یا اینکه اون چی که امریکا میگوید توافقی که اونها میخواهند ایران تم بهش بده، یعنی این رژیم بهش تم بده. این حدودش حالا معلومه. آقای خامنه‌ای امروز گفته به این که امریکا و غرب اروپا تلاش کردن ایران رو به زانو در بیاورن، نتوانستن و هرگز نخواهند توانست. حالا معنای این نتوانستن یعنی این که این شکل از توافق، یعنی که توافق ژنو است که دائم تمدید خواهد شد سالها، یا در پایان این مهلت این دفعه دیگه خیلی راحت و سریع و روشن میگن توافق نشد، روز از اون روزی از نو. اما صحبت آقای روحانی حاکی از این است که اون قضیه تعداد سانتریفوژ ها و سطح غنی‌سازی و مقدار غنی‌سازی اینا حل شده، مونده زمان طول مدتی که چون ایشون قدم به قدم هم تحریم برداشتن، آخه اینا اول میگفتن در ما یک جا باید برداشت شود، حالا از صحبت آقای روحانی معلومه این که قدم به قدمش هم پذیرفتن. بله که قدم به قدم برداشت شود، در این که ایشون میگوید به این که هدف دوم در جریان مذاکرات این بوده که تحریم ها قدم به قدم برداشته شود، که هم چه هدفی بود؟ هدف شما این بود که یک جا برداشته شود، هدف امریکا این بود که قدم به قدم برداشته بشود، یعنی اون مهار رو میگفت تا 10 تا 20 سال ایران تحت مهار باشه و به تدریج که اون مثلا اون چرا که طبق توافق نهایی میپذیره عمل میکنه این تحریم ها برداشته بشه. پس باقی مونده این ماجرای دو طول مدتی که ایران باید در مهار این 5+1 باقی بمونه. این اون چیزیست که آقای خامنه ای جرأت گفتنش به مردم و مردم ایران و مردم منطقه ندارد. نمیتونه بگه که ما رفتیم و یه بحرانی ساختیم، نتیجه این که مثلا به مدت 10 تا 20 سال ایران رو تحت کنترل 5+1 در آوردیم. مشکلشون اینه. خب حالا این گفتگوها رو ما در وضعیت سنجی هایی که منتشر کردیم و 20مینش گفتیم به اینکه این یا در شکست تمام میکنه میشود گفتگوها، یا در توافق کلی که اون توافق کلی هم نشد، شد در شکست. حالا کیا این شکست چجوری این بازتاب داشته تو ایران، چجوری این رو کی بخواه گردن کی بندازه؟ اول گو مثلا دقیق ترین اعلان کننده قیمت دلاره. از صبح دیروز این قیمت دلار شروع کرد به بالا رفتن، تا بعد از ظهر رسیده بود از 3235 تومان رسیده بود به 3288 تومان. خب قیمت طلا هم بالا رفته، این دقیقه میگوید به این که این اون چه امیدی که این حکومت مثلا مهندسی شده ایجاد کرده بود، این اثر خودش از دست داد، یا بخش مهم میشه از دست داد. این یک. دو، سایت خود آقای خامنه ای همین دیروز زمین سازی که این در این سایت شده یه آماده سازی است برای قبول به این که این نتیجه به این گفتگوها شکست خورد، به نتیجه نرسید. سه، سرداران سپاه که بعد این تقصیر مقام انتخابی است که اینجور شد، یعنی تاثیر آقای روحانی است. ولی که آقا بحرانی که شما درست کرده بودی اون
مأموریتش این بود که این ساخته شما رو حل کند. اگر تقصیریست مال شماست. اما به صدا خوشمزه تر از همه این توجیهی که ساختم برای هوشمندی آقای ظریف. میگم که این عقل و قدرت مدار متوجه نمیشه به اینکه در اون چیزی که داره میگوید میخواد اون چیزی که میخواد بپوشونه به عکس علنی میکنه، آشکار میکنه. میگوید که ایشون قرار بوده همه اسبابم فراهم بوده که به تهران برگرده در وسط گفتگوها برای مشاوره، ولی اونا چون در قرد طبیقاتی شده بود که بله یک پیشنهادهایی شده و یک توافقاتی را پیشرفتهایی شده و فلان، حالا ایشون میخواد برای کسب تکلیف برگرده تهران با سران رژیم خصوصا مقام رهبری گفتگو کنه، آقای ظریف متوجه میشود که اگر برود تهران برگرده گناهی شکست میدادم گردن آقای خامنه‌ای. این از که هوشمندی به خرج میده و نمیرود. خب از شکست خورده که شما هوشمند بودی که این تقصیرش به گردن آقای خامنه ای نیفته. مس این بازی با سرنوشت کشور یعنی این. اصلا نگران این نیستن که حقوق ملی ما این گونه تضییع میشود. ایران 35 سال است در مهار و مثلا گروگان امریکاست. حقوق ملی ایران برده و خورده می شود. در خلیج فارس اون همسایه ها منابع نفت و گاز مشاع رو می برند و می خورند. ایران در انزوای اقتصادی سیاسی بهای سنگین می پردازد. به قول خودشون لوبوند از قول خود ایران داشته بود که 480 میلیارد یورو در این مدت 10 سال. سالی 48 میلیارد یورو. نگران اینا نیستن، نگران اینن که نکنه اینو به پای مقام معظم رهبری شکست بنویسن. آقای بایست در این که نگران منافع و حقوق مردم نیستن جای بحثی نیست، اما تصور نمی کنین که هرچه این بیشتر طول بکشه به ضرر ایران، نه منظورم به ضرر آقای خامنه ای و اعوان و انصارشون هست، برای اینکه این وضعیت اقتصادی تشدید بدتر میشه و این روزها هم که بهتر میدونین به صلاح تهدید به تشدید تحریم ها، تهدید به جنگ، همه اینا هی باز داره دوباره بیشتر میشه، به ویژه با تغییراتی که نظر سیاسی در آمریکا رخ داده. یعنی هرچی بیشتر طول بکشه سختتر میشه امکان این جام زهر رو مثلا نوشیدن، این زهر غلیظتر میشه، نمیشه؟ چرا همینطور، حالا بهش میرسی. خلاصه حالا آمدن یک مثلا صحبت دیگه هم میکنن و که یعنی شکست خورده، میگن ما طرح جانشین داریم. طرح جانشینشون چیه؟ اینه که با چین و روس ما باز میکنیم اقتصاد برای اونا، با اونا شروع میکنیم به بازسازی اقتصاد. و بالاخره این آقای جواد کریمی قدوسی که ظاهرا وکیل مجلس مولاتاریاست یا بهتر بگیم مافیاها، ایشون میگوید که آقای روحانی لو داده دیم گفتن ایشون رو باید به دادگاه قضایی تعقیب قرار بده که چرا افشا کرده اسرار رژیم رو. یعنی در واقع این واقعیت داره، سر نباید افشا میکرده. اون چیه که واقعیت داره؟ اون این حرف جواب حرف شماست. آقای روحانی رفته پیش آقای خامنه‌ای گفته وضعیت اقتصادی از دست رفته، عدم امضای توافق وضع رو بدتر میکنه و فشار افزایش میکنه، یه روزی میرسه که ما باید که تن بدیم به تسلیم بسیار بدتری. و او میگوید که این آقای روحانی از خطوط قرمز نظام عبور کرده و به رهبری گفته تعهدات کنونی غرب برای یک امضای توافقنامه جدید کافی است. آیان روحانی و خاتمی و هاشمی رفسنجانی میخواهند به رهبر جام زهر بدهند. اینم اون آقا گفته. بنابراین این
خود در خود رژیم دستگاه تبلیغاتی خصوصا دستگاه وابسته به آقای خامنه ای شکست رو میگه شکسته، منتها میخواد که بندازه گردن آقای روحانی و در واقع این شکست مال آقای خامنه ایست و سران سپاه مافیاهای نظامی مالی که در اونها این بحران ایجاد کردن. حالا سوال بعدی اینه، آیا رژیم گزینه ای داره؟ آیا با روس چین میتونه این به اصطلاح وضعیت رو تدارک کنه، از بنبست بیا بیرون، یا به عکس ایران رو قرار میده میان دو سنگ آسیا که همکنون هم هست؟ بدتر، اگر این رژیم گزینه دیگه داشت این توافق تمدید نمیکرد، میگفت که خب آقای خامنه که گفته بود من اعتماد ندارم به این گفتگوها، ولی خب بکنید. و یک سال که آخه یافتن دوای سرطان که نیست، بگیم سالها تحقیق و تفحص لازم داره. دوتا مسئله است دیگه، میزان غنیسازی، تعداد سانتریفیوژها یه مسئله. عرض کنم به شما این برداشتن تحریمات دو مسئله. این لازمه که این یک ساعت مذاکره کافی نیست برای اینکه این دوتا مسئله حل بشه؟ پس این مسئله در واقع کشماکشه. رژیم در موقعیتی است به ترتیبی که گفتم نمیتونه واقعیت رو بپذیره و به مردم بگوید که کار رو رسونده به چنین شکست فلاکتباری. خب حالا آمده میگوید به این که ناقا تحریما و مبدقای این فرماندهان سپاه، تحریما باشه چه اهمیت داره؟ با این تحریم ها ما زندگی کردیم و پیشرفت هم کردیم و بیشتر هم خواهیم کرد. یا یکی دیگه میگه چین پیشنهاداتی برد اونجا و مورد توجه قرار نگرفت. یک اون معاون بین المللی وزارت خارجه گفته که اون خیلی نزدیک شدن ها، اگر زمان میشد این به توافق میرسید. خب آقا این اگر این طور بود خود چند روز هم ادامه میدادید، به جای هفت ماه هفت روز که گفتگوار ادامه میدادید و توافق انجام میدادید. اینا معلومه که شما در واقع توجیه ما خواهید بکنید این بی نتیجه شدن گفتگوها رو. ای به این نزدیکی بوده که دیگه هفت ماه لازم نبوده که. تازه میگه در این هفت ماه چهار ماهش برای توافق کلی، سه ماهش هم برای جزئیات. بله، توافق کلی هم میگن اگر نرسیدیم بعد تصمیم میگیریم که چطوری ادامه بدیم. بله بله، عرض کنم به شما به این ترتیب، عرض کنم نتیجه این که در واقع این رژیم انتقابی جز اون چه کرده نداشته، اگر داشت میکرد. یک. دو این که حالا اگر بگوید با چین ما میخوایم چین و روسیه بکنیم، این شدنیه یا نه؟ قبل از اینکه من به این سوال مهم جواب بدم، اول ببینیم طرف اوباما چطور. او انتخاب غیر از این انتخابی که تا حالا روش ایستاده داره یا خیر؟ اگر اون ترکیب کنگره یه جور دیگه میشد، هنوز میشد گفت به اینکه یه انتخاب دیگری هم ممکنه داره، میتوانه یه مقداری تخریب بده در اونچه که به اصطلاح خطوط قرمزی که معین کرده. اما با وضعیتی که کنگره پیدا کرده و اینکه دو سال بیشتر رئیس جمهور نمیمونه، وزیر دفاعش هم درست همین دیروز که توافقا ناکام شدن، این گفتگوها ناکام شدن، وزیر دفاعشون هم استعفا داد سر قضیه عراق و سوریه. خب این در این چنین وضعیتی نه، او باید یه توافقی میخواد که حد اکثر اینکه همه باش بگن به به عالی بود، حد اقل اینکه جمهوری خواهان به علاوه محافظه‌کارهای جدید، به علاوه لابی های اسرائیل، به علاوه خود اسرائیل، به علاوه متحد اسرائیل، حکومت
آل سعود به علاوه دیکتاتور مصر به علاوه شیخ های خلیج فارس مخالفت جدی نداشته باشن باش. این اون چیزیست که اون حد به صلاح حدیست که اون میتوانه انتخابیست که داره، یعنی در واقع انتخابی نداره جز اینکه به صلاح عمل کرده تا امروز. بنابراین از دو طرف انتخابات چون همینی که داشتن و گذاشتن به اجرا. برای آقای اوباما این مسئله هرچی بیشتر بگذره سخت‌تر میشه. میگم دیگه بچه‌ده گفتم که اول اون کنگره تا ژانویه هنوز باز یه مقدار امکان داشت، اما هر چه زمان بگذره وضعیت برای او سخت‌تر یعنی مشکل‌تر میتوانه توافقی رو بپذیره که بخش مهمی رو در خود امریکا و در منطقه ناراضی بکنه. خب اگر اینطوریه چرا حکومت امریکا آقای اوباما یه خودی بیشتر کوتاه نیومده؟ کوتاه میگم که نمیتونه بیاد. این که تا مقداری که این که الان میگوید این حد اکثر کارش که میتونه بکنه با توجه به موقعیتش در امریکا و در منطقه، و از این بدتر هم میشود. بنابراین او یک توافقی باید بهش برسه که بتوانه طرفهای خودش رو در امریکا، تازه بخش از دموکرات هم راضی نیستن به هر توافقی. بله پس اون باید یه توافقی برسه که بتونه همه رو با او راضی کنه. خب حالا که اینجوره، یعنی بن‌بست دو طرف هست، بریم به سراغ این سوال اساسی که گزینه دیگری رژیم داره یا نداره. میگه با چین و روسیه. خب اینکه حکومت آقای احمدی نژاد چیکار میکرد؟ همین کارو میکرد دیگه. این بار تحریم بود، باز کرده بود اقتصاد به روی اون طرف. وضعیت کنونی نتیجه اون سیاسته. و تازه اون سیاست هم محدوده به لحاظی که چین سالانه چقدر با امریکا مبادله داره. طرف اصلی مبادلهش امریکاست. یک، اون مازاد سرمایهش در امریکاست. دو، سه، اقتصادش آهنگ رشدش کند شده. پس نمیاد این همه رو به خاطر اینکه نفت از ایران بخرد به خطر بندازه. ایمانشی. اما بیان روسیه. روسیه خودش تحت تحریم همکنون محاسبه کردن که این زیان روسیه بابت تحریمی که میبینه 32 میلیارد دلار تا این زمان، یعنی از زمانی که وضع شده تا حالا. بله مدت 6 ماه هم نیست. خب تازه یه جبهه داره به نام اوکراین، یه جبهه دیگه هم باید باز کنه در ایران، این براش خیلی سنگینه. خب تازه فرض کنیم هم اینا نبود، این دوتا آیا یک کشوری مثل ایران رو حاضرن کالاهای سرمایه‌ای و سرمایه‌ای که بهش احتیاج داره تأمین بکنن؟ نه. بنابراین ایران برای اینکه این طرف تحریمه، باز شدن به روی روسیه چین یعنی بیشتر از گذشته امتیاز دادن به اون طرف. پس یه طرف اونجا گیره که باید اقتصادشو بیش از پیش وابسته کنه به اقتصاد چین، که کارش این است که کالاهای خودش بفرسته ایران، اون مختصر تولید داخلی رو هم تعطیل کنه. بله. این طرف هم که تحریم هاست و احتمال تشدیدش هم هست، به لحاظی که همه اکنون جمهوری خواه ها صحبت چه میکنم. این وضعیت بنابراین اگه گفتم اگر داشت طرح جانشینی اصلا گفتگوها هم شروع نمی کرد، طرح جانشینیش رو به اجرا میگذاشت. نداشت که شروع کرد، نداشت که به اون توافق ژنو رو که خودشون ارزیابی کردن قرارداد ترکمنچای
بسا بدتر از اون قرار داده برای اینکه ایران رو تحت مهار یک شش نه یک کشور دو کشور شش کشور قرار میده. این رو پشت سر هم تمدید نمی کردم و در وضعیت کنونی بخوایم حاصل سخن بگیریم سه تا راه حل بیشتر وجود ندارد. راه اول اینه که در همین رژیم توافق ژنو بمانند. به این صورت یا به اون صورت، دوباره عرض میکنم، یا این را دائم تمدید بشود یا مثلا یه توافق به قول خودشون کلی انجام بدن، بخشی از تحریم ها را بردارن، بگم بقیه جزئیات باید حل بشه و مثل همون قضیه گروگانگیری و عرض کنم که جنگ 8 ساله تا قیامت ادامه پیدا کنه. یه راه حل با مصیبت. دوم اینه که توافق اونی که به اصطلاح پیشنهاد میکنه بهش امریکا و اروپا که معلوم میشه موافقت چین و روس هم داره، برای اینکه آقای کری میگه این اون چه ما در مسقط به ایران پیشنهاد کردیم با پیشنهاد 5+1 هست، این رو بپذیره. اگر بخواد در محدوده این روابط و قوا با دنیای خارج مسئله رو حل کنه، هر چه دیرتر این کار انجام بده به قول شما اون زهری که باید سر بکشه کشنده تره، هزینه که به پای مردم ایران خواهد نوشت بیشتره. سه این که مسئله از طریق مردم ایران حل کنه، این از همه شدنی تره. اما اگر این رژیم بخواد این کار بکند باید که یه قلم قرمز رو خود بکشه و نمیخواد این کار بکنه، باید به سیطره سپاه بر دولت پایان بده، باید بر این ولایت مطلقه فراقانونی که وزیر میخواد ادامه سرپرستی حکم حکومتی لازمه. این دیگه چجور دموکراسی اسلامی است؟ همین دیروز همین آقای روحانی، آقای منتخب به قول اون فرمانده سپاه که میگه تحصیل منتخب بوده، در واقع مهندسی شده. و اینکه جدا کنه مسئله تکنولوژی رو از این عمل بیهوده بی حاصل پرزیانه که من آنم که میخواهم سوخت اتمی تهیه کنم. چهار اینکه این همه واقعیت رو شفاف بکنه، با مردم ایران در میان بگذاره. آقا شد یه راه حل دیگه هم، راه حل اصلی تری وجود داره، اونم به عهده اونی که مردم ایران سرنوشت خود شده در دست بگیرن. حالا همون دارم به اون نتیجه میرسم. بعد درست بعد در واقع همینه. خب و چهار این که وقتی قضیه رو شفاف کرد و پذیرفت که این بازرسی های معمولی انجام بگیرد، به قول این غربی ها جامعه افکار عمومی مردم دنیا دیدن که نه این تأسیسات معین و مشخص و روشنی است با یه فعالیت های تحت بازرسی و هیچ مسئله ای وجود نداره، تحریما خود به خود بی‌محل میشن میرن از پیکارش. خب این رژیم اگر میخواست این کار بکنه، خب 20 سال این بازی رو بحران را نمیانداخت، برنامه محرمانه و درست نمیکرد، فاجعه نمیساخت. 35 ساله که گروگانگیری، جنگ، بحران اتمی، محاصره های اقتصادی، اینکه ایران رو در حلقه جنگ قرار داده، اینکه ایران رو بین دو سنگ آسیا قرار داده، این نه اینکه آگاه نیست، میگه طرح چین و روسیه، میدونه دروغ میگه، میدونه این معناش اینه که ایران تحت دو سنگ آسیا قرار بگیره، ولی میگه این لازم است برای اینکه این ملت تکون نخورند. والا این ملت نخواد تکون بخوره با نسبت به سرنوشت خودش، نسبت به حقوق ملی خودش، نسبت به وطنش که داره بیابان میشود، نسبت به سرنوشت نسل جوان خودش. اینا همش میخواد لاقید بماند. البته همین دعوا میشه دعوا سر لحاف ملا،
ملا یعنی مردم ایران، لحاف یعنی حقوق مردم ایران. دعوا بین کی؟ اونا که این لحاف دوزیدن میخواهن از هم بقاپن. شاد و پیروز باشه. خیلی سپاسگزارم آقای بیچاره. خیلی متشکرم.